ایران به دلیل موقعیت ژئوپلیتیکی خود در قلب خاورمیانه در طول دهه‌های اخیر با مجموعه‌ای از تهدیدات هوایی و فضایی پیچیده روبرو بوده است که از جمله آنها میتوان به حضور جنگنده‌های نسل چهارم و پنجم در منطقه، استفاده گسترده از پهپادهای رزمی دوربرد و موشک‌های کروز هدایت شونده توسط قدرت‌های فرامنطقه‌ای اشاره کرد. حریم هوایی ایران به ویژه در مرزهای شمال غربی با کشورهای همسایه، خلیج فارس و دریای عمان در معرض نفوذ هواپیماهای پیشرفته قرار دارد که توان حمله دقیق به اهداف استراتژیک و نظامی را دارند. بنابراین توسعه یک شبکه دفاعی چند لایه و یک پارچه شامل جنگنده‌های چند منظوره، سامانه‌های موشکی کوتاه، میان و بلندبرد، پهپادهای شناسایی و رزمی و سیستم‌های جنگ الکترونیک برای حفاظت از حریم هوایی کشور حیاتی است. سروان علی اشکان در منطقه ایلام در حال پرواز. در میان جنگنده‌های موجود در نیروی هوایی ایران، F-14 تامکت ارتقا یافته یکی از ستون‌های اصلی دفاع هوایی محسوب می‌شود. این جنگنده با رادار پیشرفته AWG-9 و سیستم‌های هدایت موشک AIM-7 و AIM-9 ارتقا یافته قادر است همزمان چند هدف هوایی را رهگیری و هدفگیری کند و در نقش رهگیر استراتژیک و دفاع نقطه‌ای عمل نماید. با انجام اصلاحات داخلی، توانایی رهگیری اهداف سریع و مانورپذیر دشمن افزایش یافته است و این جنگنده همچنان یکی از مؤثرترین ابزارهای دفاع هوایی ایران در برابر هواپیماهای نسل چهارم است. نمونه‌های دیگر مانند F-7 و J-7 چینی ارتقا یافته با قابلیت مانورپذیری بالا و موشک‌های هدایت‌پذیر، نقش هوایی در پوشش مرزها و مقابله با تهدیدات نزدیک از جمله پهپادها و هواپیماهای سبک دشمن ایفا می کنند. نسل جدید جنگنده‌های بومی ایران مانند کوثر و صاعقه با ترکیب سرعت بالا، مانورپذیری و ویژگی‌های پنهانکار یک سطح جدید از دفاع هوایی را ایجاد کرده اند. کاهش سطح مقطع راداری، انتشار حرارتی پایین و امکان استفاده از سامانه‌های جنگ الکترونیک باعث می شود این هواپیماها بتوانند عملیات شناسایی و ضربتی را بدون کشف شدن توسط رادارهای پیشرفته دشمن انجام دهند. ویژگی‌های پنهانکار به ویژه در مواجهه با جنگنده‌های نسل پنجم دشمن شانس رهگیری را کاهش می دهد و در عملیات‌های شبانه و کمینه کردن اثر راداری اهمیت ویژه‌ای دارد. سامانه‌های موشکی زمین به هوا بخش دیگر شبکه دفاعی ایران هستند. باور 373 به عنوان یک سامانه بلندبرد توانایی رهگیری همزمان هواپیماهای نسل چهارم و پنجم و موشک‌های کروز را دارد و نقش بازدارنده استراتژیک در برابر نفوذ به عمق خاک ایران ایفا می‌کند. سوم خرداد و صیاد با برد متوسط و کوتاه تهدیدات نزدیک به مرزها و هواپیماهای کم ارتفاع را پوشش می‌دهند و به عنوان مکمل سامانه بلندبرد یک دفاع چند لایه و همگرا ایجاد می‌کنند. این ترکیب به ویژه زمانی که جنگنده‌ها و سامانه‌های راداری در یک شبکه فرماندهی و کنترل همگرا شده باشند، توانایی واکنش سریع و دقیق در برابر تهدیدات متنوع را ایجاد می‌کند. یکی از مؤلفه‌های مهم دفاع هوایی مدرن استفاده از پهپادهای رزمی و شناسایی است. پهپادهای دوربرد قادرند داده‌های لحظه‌ای از موقعیت، سرعت و مسیر دشمن جمع‌آوری کنند و به مرکز فرماندهی منتقل نمایند. این داده ها با الگوریتم های تحلیل پیشرفته پردازش می شوند تا تهدیدات اولویت بندی شده و بهترین گزینه برای واکنش سریع تعیین شود. پهپادها همچنین می توانند نقش تهاجمی محدود داشته باشند و حملات نقطه‌ای را انجام دهند تا توان عملیاتی دشمن کاهش یابد. بدون آنکه وارد درگیری گسترده شوند، شبکه دفاع هوایی ایران بر اساس مفهوم چند لایه و شبکه محور طراحی شده است.
در این رویکرد جنگنده ها به عنوان نیروی واکنش سریع عمل می کنند. سامانه های موشکی بلند برد تهدیدات راهبردی را پوشش می دهند و لایه های نزدیک هواپیماهای نفوذگر و پهپادهای دشمن را هدف قرار می دهند. استفاده از سیستم های جنگ الکترونیک و اخلالگرها اثر بازدارندگی را افزایش داده و دشمن را مجبور می کند ریسک بالایی را برای ورود به حریم هوایی ایران تحمل کند. تحلیل تهدیدات منطقه‌ای نشان می‌دهد که کشورهای همسایه و نیروهای فرامنطقه‌ای با استفاده از جنگنده‌های نسل چهارم و پنجم توانایی حمله دقیق به اهداف نظامی، پایگاه‌ها و زیرساخت‌های حیاتی ایران را دارند. بنابراین تنها استفاده از جنگنده‌های سریع و مانورپذیر کافی نیست. ترکیب جنگنده‌ها با سامانه‌های موشکی بلند برد و میان برد، پهپادهای شناسایی و رزمی و سیستم‌های جنگ الکترونیک یک دفاع هوایی جامع ایجاد می‌کند که توان بازدارندگی و واکنش سریع را همزمان فراهم می‌آورد. در این سناریو انتخاب صحیح جنگنده‌ها و تطبیق آنها با تهدیدات موجود اهمیت بالایی دارد. برای مثال در مواجهه با جنگنده‌های نسل پنجم پنهانکار مانند F-35، جنگنده‌های بومی با توانایی پنهانکاری و رادار پیشرفته در کنار سامانه‌های برد بلند مانند باور 373 امکان کشف و رهگیری این هواپیماها را فراهم می‌کنند. در مقابل تهدیدات کوتاه‌برد و نزدیک توسط جنگنده‌های سریع و مانورپذیر، پهپادها و سامانه‌های میان برد پوشش داده می‌شوند. این لایه بندی باعث می‌شود هر گونه نفوذ دشمن با ریسک بالا و پیچیدگی زیاد همراه باشد. تجربه جهانی نشان داده است که موفقیت دفاع هوایی نه تنها به فناوری پیشرفته وابسته است، بلکه به هماهنگی عملیاتی، شبکه‌های فرماندهی و کنترل هوشمند و استفاده از تاکتیک‌های چند لایه نیز بستگی دارد. ایران با تلفیق جنگنده‌های چند منظوره، سامانه‌های موشکی، پهپادها و سیستم‌های جنگ الکترونیک قادر به ایجاد یک دفاع هوایی پویا، انعطاف پذیر و بازدارنده شده است که تهدیدات متنوع را مدیریت می‌کند و در عین حال هزینه ورود دشمن به حریم هوایی را بسیار بالا می‌برد. در بلند مدت توسعه جنگنده‌های بومی با قابلیت‌های پنهانکار بیشتر، افزایش دقت موشک‌ها، بهبود شبکه‌های راداری و توسعه پهپادهای رزمی و شناسایی ایران را قادر می‌سازد تا تهدیدات منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای را به شکل پایدار و کم هزینه مدیریت کند. این سناریو نشان می‌دهد که دفاع هوایی موفق ترکیبی از تکنولوژی، هوش استراتژیک و هماهنگی عملیاتی است و بدون یکی از این مؤلفه ها کارایی دفاع هوایی کاهش می‌یابد. این اجازه را می‌دهد که از یکی از پایگاه‌های دوستان عزیز، به نظر شما ایران چه جنگنده‌های ناشناخته‌ای برای دفاع از کشور داره؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.